عشق بزرگت. خدایا ازت میخوایم که تو این روزهای سخت کمکمون کنی که با کمک روح تو امیدمون رو از دست ندیم و بتونیم امید رو به برادران و خواهران دیگه‌مون و به همسایگانمون هم هدیه بدیم و کمک کنیم به هم دیگه تا این روزهای سخت سپری بشه. خداوندم ازت میخوام الان که داریم از تو میشنویم کمکمون کنی تا گوش جانمون باز بشه و بر روحمون بنشینه کلام تو و بتونیم اونو در زندگی هامون هم پیاده بکنیم. این دعا رو در نام فرزندت عیسی مسیح به حضورت میارم. آمین. Amen. Well, early last week I was braving the weather in Glasgow. هفته پیش درگیر شده بودم با هوای گلاسگو. Which included, among other things, such a ferocious wind that I could barely keep from being blown down the street. که در کنار خیلی چیزای دیگه آنچنان باد شدیدی درش وجود داشت که به زور تونسته بودم خودم رو حفظ کنم تا همراه این باد به پایین خیابون کشیده نشم. We all know that experience if you live even just a short length of time in this part of the world, don't we? خب البته هر کسی که حتی یه مدت کوتاهی تو این قسمت از دنیا زندگی کرده باشه دقیقا میدونه من چی دارم میگم چون یه همچین تجربه‌ای رو داشته. And so we quickly learn how to spread our feet and lean into it and basically how to stand firm in defiance of the weather that would otherwise dismantle you completely. به خاطر همینم خیلی خوب یاد میگیریم که چطوری پاهامونو از همدیگه باز کنیم و خودمونو به سمت باد متمایل کنیم، بهش تکیه بدیم یه جوری و محکم وایسیم به گونه‌ای که این باد شدید ما رو به هم نریزه و از جا نکنه ببره. And tonight as we continue in our study of Philippians, we come now to the opening verses of chapter 4. امشب همینطور که مطالعه نامه فیلیپیان رو ادامه میدیم با هم دیگه میایم به آیات آغاز کننده باب 4 in which this is both the picture and the command from the Bible as Paul says, so stand firm in the Lord. که در اون هم این تصویر رو میبینیم و هم این دستور رو از طرف کتاب مقدس داریم که میگه استوار باشید در خداوند. And as you see, it is not standing firm against the wind nor depicting a posture of arrogance. و همونطوری که خواهیم دید به این معنا نیستش که همونطور که الان توضیح دادیم بخوایم در برابر باد مقاومت کنیم و محکم بایستیم یا اینکه خیلی محکم بایستیم به خاطر اینکه میخوایم یه ژست همراه با تکبر و غرور بگیریم، اینا نیستش. But specifically standing firm in the Lord. بلکه معنیش اینه که به طور خاص استوار باشیم در خداوند. Defining a spiritual, moral and social strength of faith. به این معنی که یک توانایی اجتماعی، اخلاقی و روحانی داشته باشیم در ایمانمون. So let's read the entire passage now together. خب بیایم حالا با هم دیگه این آیات رو بخونیم. We'll read first in Farsi and then I'll read the English. اول من براتون فارسی میخونم و بعد وزلی به انگلیسی. پس ای برادران محبوب من که مشتاق دیدارتانم، ای شما که شادی و تاج سر من هستید، ای عزیزان بدین گونه در خداوند استوار باشید. از افودیه استدعا دارم و از سینتیخی تمنا می کنم که در خداوند یک رأی باشند و از تو نیز ای همکار وفادار تقاضا دارم که این دو بانو را یاری کنی، زیرا همراه با اوکلیمنتوس و دیگر همکارانم که نامشان در دفتر حیات نوشته شده است دوشادوش من برای کار انجیل مجاهده کردند. همیشه در خداوند شاد باشید. باز هم میگویم شاد باشید. بگذارید ملایمت شما بر همگان آشکار باشد. خداوند نزدیک است. برای هیچ چیز نگران نباشید، بلکه در هر چیز با دعا و استغاثه همراه با شکرگزاری درخواست‌های خود را به خدا ابراز کنید. بدین گونه آرامش خدا که فراتر از تمامی عقل است، دلها و ذهنهایتان را در مسیح عیسی محفوظ نگاه خواهد داشت.
در پایان ای برادران، هر آنچه راست است، هر آنچه والاست، هر آنچه درست است، هر آنچه پاک است، هر آنچه دوست داشتنی است و هر آنچه ستودنی است بدان بیاندیشید. اگر چیزی عالی است و شایان ستایش، در آن تأمل کنید. آنچه از من آموخته و پذیرفته اید و هر آنچه از من شنیده و یا در من دیده اید، همان را به عمل آورید که خدای آرامش با شما خواهد بود. Amen. And in English, therefore, my beloved brethren, whom I long to see, my joy and crown, so stand firm in the Lord, my beloved. I urge Euodia and I urge Syntyche to live in harmony in the Lord. Indeed, true comrade, I ask you also to help these women who have shared my struggle in the cause of the gospel, together with Clement also, and the rest of my fellow workers whose names are in the book of life. Rejoice in the Lord always. Again, I will say, rejoice. Let your forbearing spirit be known to all men. The Lord is near. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. And the peace, shalom, of God, which surpasses all comprehension, shall guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Finally, brethren, whatever is true, whatever is honorable, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is of good repute, if there is any excellence, if anything worthy of praise, let your mind dwell on these things. The things you have learned and received and heard and seen in me, practice such things, and the God of peace, shalom, shall be with you. Amen. The command to stand firm is the key statement in this entire passage. فرمان استوار باشید جمله کلیدی تو کل این متنی که الان خوندیم هست. And it actually governs everything else as though to say to us, stand firm, and here is how to do it. و در واقع تمام بقیه بخشای این متن رو تحت تاثیر خودش قرار میده، مثل این که بگیم استوار باشین و حالا اینجوری میتونین به این فرمان عمل کنین که بقیه متن هست. You understand, the whole passage hinges on this command to stand firm, and everything else explains to us how we can do that. متوجه میشین؟ پس همه چیز در واقع یه جوری ربط پیدا میکنه به اون فرمان استوار باشید و در واقع بقیه متن داره به ما میگه که ما چطوری میتونیم استوار باشیم، که چطوری این کار رو انجام بدیم. And first of all, it begins with such language as depicts what it means to really know who you are. خب اولش هم با نوع زبان یا کلماتی شروع میشه که معنیشون اینه که بدونید کی هستین و خودتون رو بشناسین. That is to know yourself as being defined by being a person in the Lord. و یا به عبارت دیگه خودتون رو به گونه‌ای به این معنی بشناسین که در خداوند کجا ایستادین یا چی هستین، کی هستین. And verse 1 of our passage is simply chocked full of these statements about who you are if you are in the Lord. و آیه اول کاملا پر از این که چطوری شما باید بفهمین که کی هستین در خداوند. And by the way, the Bible scholars suggest that these sentiments are obviously expressed personally by Paul. دانشمندان کتاب مقدس و محققینش عقیده دارن که این افکار و چیزایی که در اینجا مطرح شده در واقع افکار شخصی خود پولس رسول هستن. But that we should hear what they call, the scholars call, the divine voice behind these words of Paul. ولی ما باید قادر باشیم در ورای اینها، پشت اینها، اون صدای الهی و صدای خداوند رو که جریان داره هم بشنویم. Meaning this,
خیلی مهم. معنیش اینه که این خیلی مهمه. This is actually what God thinks about you. و یعنی این که این اون چیزیه که خداوند راجع به شماها فکر میکنه. It's not just Paul's expression. Behind it is the divine voice, God saying, this is who you are to me. پس این فقط حرفها و افکار پولس نیستش که داره میگه، بلکه در پشتش صدای خداوند هست که داره به من و شما میگه که به نظر من شما این شکلی هستین، این هستین. And first we are referred to in verse 1 as beloved, my beloved brethren. اول از همه اول آیه 1 میبینین که کلمه محبوب برای ما به کار رفته شده که گفته برادران محبوب من. Did you know that from God's perspective, He looks on you, He says you are beloved? میدونستین که از اون جایگاهی که خداوند ایستاده اون به شما نگاه میکنه و شما رو محبوب خودش صدا میکنه. The term brethren itself is significant as well, thus a family term. We are part of God's family, my beloved brethren. خود کلمه برادران هم قابل توجه هستش، چون کلمه‌ای که در مورد فامیل درجه 1 به کار برده میشه و خداوند در اینجا ما رو به عنوان اعضای خانواده خودش داره نام میبره. Then verse 1 says we are spoken of as being longed for, my beloved brethren whom I long to see. بعد در ادامه گفته شده که شمایی که من مشتاقتون هستم، برادران محبوب من که مشتاق دیدنتون هستم. Do you have anyone in your life you just long to see them, to be with them? When I travel and away and I'm apart from dear wife Cindy, I long for her. آیا کسی تو زندگی شما هست که مشتاق دیدنش باشین؟ مثلا من وقتی که از همسر عزیزم سیندی دور هستم به شدت مشتاق دیدنش هستم. And this is the divine voice about you. God longs for you. و این صدای خداونده که داره در مورد حسی که خداوند به من و شما داره میگه که من مشتاق دیدن شما هستم. It goes on, we are such that the Bible here refers to us in terms of joy. همینطور یک کلمه دیگه‌ای که کتاب مقدس در مورد ما به کار برده شادمانیه. As the divine voice might name us in such endearing terms, my joy. مثل اینکه صدای خداوند یا صدای الهی داره من و شما رو با یک همچین کلام صمیمانه‌ای صدا میکنه و میگه که شادی من. And we are to God people who represent both royalty and honor. از نظر خداوند ما افرادی هستیم، مردمی هستیم که هم دارای اشرافیت هستیم و هم دارای سربلندی و افتخار. And so God calls us here possessively my crown. و به خاطر همینم خدا در اینجا ما رو تاج سرم صدا میکنه. It is a statement of royalty and honor. You are my crown. یعنی یه جمله‌ای که نشون میده از دید خداوند ما هم اشرافی هستیم و هم دارای سربلندی و افتخار هستیم. به خاطر همین میگه تاج سر من. So we should not stoop to aspiring to replace Prince Harry in the royal family. پس خیلی آرزو نداشته باشین که ای کاش بتونم جای پرنس هری رو بگیرم توی خانواده سلطنتی. Because God sees you as already being crowned with royalty and honor. You are my crown, says the text. به خاطر اینکه خدا شما رو اینجوری میبینه که همین الانم تاجگذاری شدین برای اشرافیت و برای افتخار و اینا. And then it concludes with a resounding affirmation a second time, you are beloved, my beloved, again و بعد at the very دوباره end. پایان آیه رو اینطوری به اتمام میرسونه که یک بار دیگه تکرار میکنه کلمه محبوب یا عزیز رو که شما چقدر یعنی برای خدا عزیز هستین. This is you. Do you know yourself? این شما هستین. آیا خودتون رو میشناسین؟ If you are in the Lord.
اگر شما در خداوند باشین you are doubly beloved. شما 2 برابر عزیز هستین برای خدا و محبوب. You are a sister, a brother in the family of God. شما یکی از خواهران یا برادرانی هستین که توی خانواده خداوند هست. You are someone God longs for. شما کسی هستین که خداوند مشتاق دیدنتونه. You are a joy to God. شما شادمانی هستین برای خداوند. You are crowned with royalty and honor by God. و شما توسط خداوند به عنوان اشرافیت و افتخار تاجگذاری شدین. And so I want to suggest to you that you can stand firm for Christ in the world because you know yourself as God knows you, who you are. پس شما میتونین استوار باشین در عیسی مسیح و خداوند به خاطر اینکه شما خودتون رو میشناسین، چرا که خداوند شهادت داده که شما کی هستین. Isn't that beautiful? آیا این زیبا نیست؟ These all describe you and me. همه اینا روشیه که خداوند من و شما رو باهاش داره شرح میده. As God sees us. طوریه که خدا ما رو میبینه. If we are standing firm in the Lord. اگر بتونیم استوار باشیم در او. Another requirement for standing firm is the ability to work in harmony, says this passage. طبق این متن یکی دیگه از لازمه های استوار بودن در خداوند توانایی همکاری و کار کردن با همدیگه در هماهنگی و هارمونی هست. Which of course the Apostle Paul is specifically directing at 2 people in the Philippian church by the names of Euodia and Syntyche. که خب البته پولس رسول به طور خاص داره این خطاب به 2 نفر خاص در کلیسای فیلیپیان بیان میکنه که اسمهاشون اوفودیه و سینتیخی هست. If we have any babies born in upper room church, baby girls, maybe we should name them Euodia and Syntyche. اگه تو کلیسای بالاخونه نینی تازه‌ای به دنیا بیاد میتونیم به این فکر کنیم که یکی از این اسما رو روشون بذاریم، یا افودیه یا سینتیخی. But Paul's point is that these 2 ladies need to learn to work together, not against each other, but in harmony. ولی خب نکته‌ای که میخواد پولس مطرح کنه اینجا این هست که این 2 خانوم باید بتونن با هماهنگی و هارمونی با هم دیگه کار کنن، نه اینکه بر علیه هم کار بکنن. Isn't that what we read in verse 2? I urge Euodia and I urge Syntyche to live in harmony in the Lord. آیا همینو نمیگه توی آیه 2 از افودیه استدعا دارم و از سینتیخی تمنا میکنم که در خداوند یک رأی باشند. And the urgency of this is obvious in this text by the repetition of the phrase I urge. He says it twice. خب اهمیت این موضوع توی این آیه کاملا مشخصه به خاطر اینکه کلمه درخواست کردن رو 2 بار مطرح کرده توی یه آیه. So that the Bible wants us to understand how vital it is that we work in harmony if we hope to stand firm amidst all the difficulties of this world. و این به این معنیه که پس کتاب مقدس میخواد که ما بفهمیم چقدر این مسئله حیاتی هست که ما بتونیم تو هارمونی و هماهنگی با همدیگه کار بکنیم و زندگی بکنیم. اگر که خواست ما این هست که بخوایم در خداوند استوار باشیم و در سختی هایی که برای پیروی کردن از عیسی مسیح در سر راهمون وجود داره استوار باشیم. Isn't it great that the English word harmony and the Farsi word harmony are the same? خیلی جالبه برام که متوجه شدم کلمه هارمونی توی زبان انگلیسی و هم توی زبان فارسی یکی هستن. Even I could hear that. حتی منم میتونم اینو بشنوم. It translates the Greek phrase to autophronein.
توی ترجمه یونانی کلمه‌ای که به کار رفته این هست تو آوتو فرونین which has already been stressed in this letter 2 previous times. که 2 بار دیگه هم توی همین نامه فیلیپیان این کلمه اومده. To autophronein to mean have the same mind, think alike, agree together, or as my version translates it, to live in harmony. و معنی این کلمه بخوایم ترجمهش کنیم اینه که ذهنیت یکسان داشته باشین یا مثل همدیگه فکر بکنین یا با همدیگه موافق باشین یا حالا اونطوری که کتاب خود وزلی ترجمه کرده در هارمونی با همدیگه زندگی بکنین. But we come to something that's part of this harmony that's so important. ولی یه چیز دیگه هم هستش که علاوه بر اون زندگی کردن در هارمونی خیلی مهم هست توی این آیه. Don't overlook what might be obvious. سعی کنین اون چیزی که خیلی زیادی واضحه از چشممون دور نمونه. It is also important that Paul is urging this in regard to two women. Two women. و اون اینه که پولس این درخواست و استدعا رو داره از 2 خانوم میکنه. تاکید کردن که 2 خانوم who are clearly leaders in this church in Philippi. که به طور کاملا واضحی به نظر میرسه که رهبر باشن توی کلیسای فیلیپیه. He refers to them with one of his Paul's classic leadership mantles in verse 3. به خاطر اینکه پولس با یکی از عنوانهای رهبری که به صورت کلاسیک همیشه ازش استفاده میکنه به اونها اشاره میکنه و ازشون نام میبره. He refers to them as sunergon mu, my fellow workers. It's a title of a leader. کلمه یونانی که به کار رفته سونرگون مو هست که ترجمهش میشه همکار من. He refers to them as sunergon mu, my fellow workers in the struggle for the cause of the gospel. و در واقع اینجوری صداشون میکنه که ای همکاران من در تلاش برای غلبه کردن به سختی هایی که در راه عیسی مسیح هست کمک میکنی. So do you know what the New Testament is teaching us here? خب پس میتونین بفهمین که عهد جدید اینجا میخواد چه چیزی رو به ما یاد بده؟ That beyond the urgency of working in harmony as a necessity for standing firm, اینو میخواد بگه که علاوه بر اهمیت این که ما با همدیگه توی هارمونی و هماهنگی کار بکنیم تا بتونیم استوار بایستیم، we find in this a passage so practical for the reality of living out the very gospel. توی این قسمت یه چیز دیگه ای رو میبینیم که خیلی برای زندگی کردن بر اساس کتاب مقدس کاربردی هست و به دردمون میخوره. In this very context we find the Bible's appreciation for women as leaders, women in leadership, women guiding churches. و اون تحسین و احترامی هستش که کتاب مقدس قائل برای خانوم‌ها، مخصوصا خانوم‌ها در امر رهبری. And I think that too is mandatory if we hope to stand firm in the world around us. و من فکر می‌کنم خود این هم خیلی واجب و لازم هست اگه ما هدفمون اینه که در خداوند استوار باشیم. We need to see women become leaders in our churches. ما نیاز داریم که ببینیم خانوم‌ها در کلیسای ما رهبری می‌کنن. Some of you. بعضی از شما. We cannot leave it to the half-brained activities of many men.
نمیتونیم بذاریمش به عهده فعالیت‌های مردای نصف مغز. الان Men- نگفتن همه مردا، نگفتن خیلی از مردای. Men too often can lead us astray, and we need خیلی وقتا پیش میاد که مردا ما رو به بیراه رهبری میکنن، به خاطر همین ما به خانوما خیلی نیاز داریم. in this church. I will be so happy if God raises up some women to be leaders. من خیلی خوشحال میشم که اگه توی کلیسای ما خداوند بعضی از خانوم ها رو بلند بکنه که بتونن رهبری بکنن کلیسا رو. Well, we better move on. خب ادامه میدیم. We come now to verses 4 and 5, in which we are now given a crucial reminder that the Lord is near. حالا میرسیم به آیات 4 و 5 که در اونها یه یادآوری خیلی مهم و اساسی شده. Do you see that in verses 4 and 5? میبینین توی آیه 4 و 5 Rejoice in the Lord always. Again, I will say rejoice. Let your forbearing spirit be known to all men. The Lord is near. همیشه در خداوند شاد باشید. باز هم میگویم شاد باشید. بگذارید ملایمت شما بر همگان آشکار باشد. خداوند نزدیک است. And the grammar of the passage makes clear that the main point is the Lord is near, which is why you can rejoice and why you can have a gentle, forgiving, patient spirit with people. و با توجه به دستور زبانی که توی این جمله به کار رفته متوجه میشیم که اون تاکید اساسی آیه بر روی اینه که خداوند نزدیکه و در واقع چون خداوند نزدیکه ما میتونیم ملایم باشیم و بقیه‌اش که شاد باشیم و ملایمتمون بر همه آشکار باشه. The Lord is near probably means both that the coming of the Lord, that is the second coming of Jesus Christ, is near in the sense of God's perception of timing. خب این که خداوند نزدیکه میتونه 2 تا معنی داشته باشه. یه معنیش میتونه آمدن دوم عیسی مسیح باشه که میگه آمدن دوم عیسی مسیح نزدیکه، که خب از اگه بخوایم زمان رو از دیدگاه خداوند در نظر بگیریم واقعا هم نزدیکه. But it also means that the Lord is near in the sense that he is close to us. He is near us in the struggles of standing firm for Christ. ولی یه معنی دیگه هم که داره اینه که خداوند به خود ما نزدیکه توی این سختیایی که توی استوار بودن داریم میکشیم در راه خداوند کنار ماست. And you see, if you truly believe that the Lord is near you and the Lord is near in coming back to you, you can live with rejoicing and forbearing. و خب مسلما شما مثل من فکر میکنین که همینطوره. اگه شما بدونین که هم آمدن عیسی مسیح نزدیکه یا اینکه خداوند خودش به ما نزدیکه، تحمل کردن این سختی ها براتون آسان تر میشه و راحت تر میتونین شادمانی کنین و ملایمت به خرج بدین نسبت به دیگران. And we come now to something that is at the heart of what Upper Room Church is about. حالا داریم میرسیم به قلب اون چیزی که کلیسای بالاخونه حول اون دور میزنه. For there is no doubt, according to this passage, that such a firm standing for Christ in the world will find its basis, it will be based in prayer. و اون اینه که خب هیچ شکی وجود نداره که برای این استوار بودن در عیسی مسیح در این دنیا باید پایه و اساسش بر اساس دعا باشه. We read of it so obviously and clearly in verses 6 and 7. که میتونیم به طور خیلی واضحی این مسئله رو توی آیات 6 و 7 ببینیم. Be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your requests be made known to God. برای هیچ چیز نگران نباشید، بلکه در هر چیز با دعا و استغاثه همراه با شکرگزاری درخواست‌های خود را به خدا ابراز کنید.
And what does the Bible here say is the result of such a prayer-based approach to living? و خب کتاب مقدس به ما میگه که نتیجه یه همچین دیدگاه همراه بر پایه دعا نسبت به زندگی چی میتونه باشه؟ چه نتیجه‌ای داره؟ The answer is nothing short of the result of prayer is shalom, peace that only God can give. و جوابش اینه که هیچ چیزی کمتر از شالوم خداوند یا یه آرامشی که خداوند و فقط خداوند میتونه اونو به ما بده هست نتیجه. Isn't that what verse 7 obviously teaches? آیا این همین چیزی نیست که به طور واضح آیه 7 داره آموزش میده به ما؟ The peace of God, which surpasses all comprehension, shall guard your hearts and your minds in Christ Jesus. بدین گونه آرامش خدا که فراتر از تمامی عقل است، دلها و ذهنهایتان را در مسیح عیسی محفوظ نگاه خواهد داشت. And we know that it is in fact this biblical promise of shalom because of how Paul describes it here in verse 7. و ما میدونیم که در واقع این یه قولی هستش که کتاب مقدس به ما داده که شالوم هستش، به خاطر اون مدلی که پولس توی آیه 7 اینو توضیح میده. How does Paul describe it? He says the peace of God which surpasses all understanding. اون مدلی که داره پولس توضیحش میده چیه؟ میگه که اون آرامشی که فراتر از همه عقلها و فهم و درکها هستش. You cannot explain it. It is not rational. It comes from the supernatural gift of Jesus. Jesus said, "My shalom I give you." خب این قابل تعریف و قابل درک واسه ماها نیست به خاطر اینکه از یه قدرت ماورالطبیعی که عیسی مسیح ازش برخوردار هست میاد این آرامش. And Jesus said, "It is not the peace of this world, it is my shalom." And that's what Paul is referring to. It's beyond explanation. It comes from the supernatural gift of Christ. خود عیسی مسیح گفته که این آرامش که من ازش صحبت میکنم آرامش این دنیایی نیست، بلکه آرامش خود منه یا شالوم منه که من به شما هدیه میدم و پولس هم در اینجا داره به همون آرامش اشاره میکنه که از هدایای ماورالطبیعه عیسی مسیح به ما هست. And dear sisters, dear brothers of Upper Room Church, we know that we must have this shalom, don't we? و برادر و خواهرای من توی کلیسای بالاخونه ما میدونیم که ما باید این آرامش رو داشته باشیم، مگه نه؟ If we are to stand firm in the midst of a mixed up world full of fear right now because of coronavirus, we must have the shalom that's beyond comprehension. اگه قراره که ما استوار باشیم تو این دنیایی که این همه چیزای عجیب و غریب داره توش اتفاق میفته، این همه ترس توش هست، الان خب این قضیه ویروس کرونا هست، اگه ما بخوایم استوار باشیم نیاز داریم به اون شالوم یا اون آرامش خداوند. And according to this passage, where does it come from? و طبق این متنی که الان خوندیم این آرامش از کجا میاد؟ Comes from prayer. از طریق دعا میاد. Prayer that is brought to bear upon everything. این دعا هست که میتونه همه چیزها رو برآورده بکنه و بیاره. Isn't that what verse 6 says? آیا این همین چیزی نیست که آیه 6 میگه؟ Be anxious for nothing, but in everything by prayer.
میگه برای هیچ چیز نگران نباشید، بلکه در هر چیز با دعا و استغاثه همراه با شکرگزاری درخواست‌های خود را به خدا ابراز کنید. And then the peace, the shalom of God will guard your heart. و اون موقع است که این آرامش و شالوم خداوند قلب‌های شما را محافظت خواهد کرد. And finally, there's one last bit in this passage. و نهایتاً یه بخش دیگه هم توی این متن هست که باید بهش توجه کنیم. And I know you've been attentive for quite a while. You've been attentive, you've been listening. میدونم که خیلی وقته که حواستون هست و دارین گوش میکنین. But I ask you to stick with me for this final bit because it is خیلی مهم. ولی ازتون خواهش میکنم یک کم دیگه هم با من همراه باشین و توجه کنین، به خاطر اینکه این چیزی که الان میخوام بگم خیلی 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 مهمه. And too many Christians forget about this. مسیحیای زیادی راجع به این مسئله اصلا فراموشش میکنن و یادشون نمیمونه. But according to this passage, if we are to truly hope to stand firm in the midst of this demanding world, ولی بر طبق این آیات اگه ما قراره که بتونیم توی این دنیای پرتوقع واقعا محکم و پایدار بمونیم، the passage ends by encouraging us to dwell upon beauty. کتاب مقدس ما رو توی این متن تشویق میکنه به این که در زیبایی ها تأمل کنیم و تمرکز کنیم. That is really the essence of verses 8 to 9. و این در واقع همون فشرده آیه 8 و 9 What do we read there? که توش اینو میخونیم. Finally, brethren, whatever is true, whatever is honorable, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is of good repute, if there is any excellence, and if anything worthy of praise, let your mind dwell on these things. The things you have learned and received and heard and seen in me, practice these things, and the God of Shalom shall be with you. در پایان ای برادران، هر آنچه راست است، هر آنچه والاست، هر آنچه درست است، هر آنچه پاک است، هر آنچه دوست داشتنی و هر آنچه ستودنی است بدان بیندیشید. اگر چیزی عالی است و شایان ستایش در آن تأمل کنید، آنچه از من آموخته و پذیرفته اید و هر آنچه از من شنیده و یا در من دیده اید همان را به عمل آورید که خدای آرامش با شما خواهد بود. Those are some of the most beautiful words in the whole Bible. اینها بعضی از زیباترین کلماتی هستند که در کل کتاب مقدس دیده میشن. And one New Testament scholar, I think so rightly, says that this paragraph is all about beauty on display. و یکی از محققین کتاب مقدس گفته که کل این بخش در واقع زیباییه که به نمایش گذاشته شده. It is talking about beauty in ethics. در مورد زیبایی حرف میزنه که در اخلاقیات وجود داره. Beauty in morality. زیبایی که در وجدان وجود داره. Beauty in art. زیبایی که در هنرهای تجسمی وجود داره. Beauty in all of the arts. زیبایی که در همه هنرها وجود داره. Beauty in aesthetics. زیبایی که در تزیینات و چیزای تزیینی وجود داره. Beauty in standards we hold.
زیبایی که در استانداردهایی که ما رعایت می‌کنیم وجود داره. And the list includes beauty in worship. و زیبایی که در پرستش وجود داره. All of that modeled incarnationally through human and earthly vessels. و همه اینها نمونه هایی هستند که از طریق انسان و ابزار انسانی به نمایش درآوردن زیبایی رو. Do you want to stand firm for Christ in the world today? آیا شما میخواین امروز استوار باشین در عیسی مسیح؟ Do you really want to stand firm? آیا واقعا میخواین استوار باشین؟ What do you dwell on? شما در چه چیزی تأمل میکنین؟ What do you focus on? روی چه چیزی تمرکز میکنین؟ Do you focus on evil? آیا بر روی پلیدی ها تمرکز میکنین؟ Do you focus on ugliness? آیا بر زشتی ها تمرکز میکنین؟ Or do you give your attention to, do you dwell upon that which is beautiful? یا اینکه توجهتون و تأمل خودتون رو میذارین بر روی چیزهایی که زیبا هستن؟ It's part of standing firm for Christ. این هم خودش بخشی از استوار بودن در عیسی مسیح هست. However, we conclude now with something we overlooked in the text. خب حالا اینطور به پایان میبریم جلسه امروز رو که توجهمون رو میاریم به یه چیزی که توی متن بهش نگاه نکردیم، توجه نکردیم. Did you notice a bit that we overlooked, perhaps because we just assume it, but we should not? For you and me, it is so important. آیا شما هم ندیده گرفتین این بخش رو به خاطر اینکه خیلی ممکنه که ندیده بگیرن این قسمت رو ولی نباید این کارو بکنیم. In terms of who this call to stand firm, who does that apply to? و اونم اون قسمتیه که داره توضیح میده که این استوار بودن در مورد چه کسایی صدق میکنه. And it comes to us in an almost hidden way, tucked in at the end of verse 3. به خاطر اینکه یه جورایی همچین نهفته شده در انتهای آیه 3. Look carefully with me at verse 3 at the very end. اگه میشه با من نگاه کنین به آیه 3 انتهای آیه 3. And what do we read there but these critical words, whose names are in the book of life? که اونجا گفته شده کسانی که اسمشون در کتاب زندگی ثبت شده. Whether or not, you see, whether or not this relates to you or me at all depends on if your name is in God's book of everlasting life. پس اینکه این چیزایی که اصلا کلا امروز در موردش صحبت کردیم آیا اصلا به شما مربوط میشه یا نمیشه بستگی به این داره که آیا اسم شما توی کتاب زندگی ثبت شده یا نه. And I have to say something so honest about this right now. و من باید یه چیزی رو خیلی صادقانه همینجا به شما بگم. With due respect. با تمام احترامی که قائلم. But this is not at all the Islamic version. ولی این اصلا هیچ شباهتی به اون چیزی که توی اسلام گفته شده نداره. In which such eternal destinies are all predetermined by the arbitrary will of Allah, and you simply must submit yourself to it for good or for bad. اونطوری که توی اسلام سرنوشت ابدی همه بر اساس خواست دل بخواهی و اراده دل بخواهی خداوند از پیش تعیین شده و ما هم باید خیلی ساده چه خوب و چه بد هر چی هست بپذیریمش و تسلیم باشیم نسبت بهش. But the gospel, the good news of Jesus,
is all premised upon your response or mine to the invitation of Jesus Christ, that God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life. ولی انجیل یا همون مژده خوش عیسی مسیح همش بستگی به اون پاسخی داره که من و شما به دعوت عیسی مسیح میدیم. همونطوری که گفته شده خداوند آنچنان جهان رو دوست می‌داشت که تنها پسر و فرزند خودش رو داد تا هر کسی که به او ایمان میاره هرگز از بین نمیره بلکه زندگی جاودان خواهد داشت. If you choose to believe, your name goes in the book of life. پس اگه شما تصمیمتون این باشه و انتخاب کنین که قبول کنین باور داشته باشین این مطلب و اسمتون توی کتاب زندگی خواهد بود. God leaves that choice with you. و خداوند این انتخاب رو به عهده خود شما میذاره. But you see, none of this discussion about the call to stand firm has any bearing upon you or me at all unless you know, unless I know that my name is written in the book of everlasting life. پس تمام این مطلبی که راجع به استوار بودن در خداوند و بقیهش خوندیم تنها در صورتی به من و شما ارتباط پیدا میکنه که ما بدونیم اسممون توی کتاب زندگی جاودانه هستش. And so tonight we conclude by asking you, is your name in the book of life? Because you have said, I believe in Jesus. خب حالا جلسه امروز رو میتونیم اینطوری به پایان ببریم که این سوال رو مطرح کنیم. آیا هست؟ آیا اسم شما توی کتاب زندگی هست؟ آیا شما به عیسی مسیح ایمان دارین؟ God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life. When you believe, God writes your name in his book because of your choice. خداوند آنچنان جهان رو دوست داشت که تنها فرزند خودش رو داد تا هر کس که به او ایمان بیاره هرگز نخواهد مرد بلکه زندگی جاودان خواهد داشت. پس هر کسی که انتخاب کنه به عیسی مسیح ایمان داشته باشه به محض اینکه این ایمان رو بیاره هر کی که باشه اسمش در کتاب زندگی خداوند ثبت خواهد شد. So we're going to finish tonight. We're going to conclude by inviting you, after we sing a closing song, if you want to say, I want to make sure my name is in the book of life, you come to this table where Shala and others will pray with you. Sing first, and then in the quietness come to the table to say, I want to believe in Jesus tonight.
خب پس الان آخرین سرود پرستشی رو با هم دیگه میخونیم و وقتی که این سرود تموم شد از شما دعوت میکنیم که هر کسی که میخواد اسمش توی کتاب زندگی خداوند باشه بیاد جلو. اون میزی که اونجا هست و نشون دادن اونجا شهلا جون و چند تای دیگه از دوستان هستن که همراه با شما دعا میکنن و میخوان که شما از خدا میخواین که اسمتون در کتاب زندگی ثبت بشه. Maybe you've been coming to Upper Room, but you do not know for sure that your name is in the book of life. Come and pray with Shala and others. There will be no prayer chair focus. We're going to allow you to get home to protect from corona, but come and pray there. If that's what you need tonight. میگم ممکنه شما مدت‌ها باشه که میایین به کلیسای بالاخونه ولی هنوز مطمئن نیستین که آیا اسمتون توی کتاب زندگی هستش یا نه. خب امروز ما دیگه اون برنامه‌ای که توی طبقه بالا گروه‌های دعا هستن و اینا رو نداریم که هر کی میخواد زودتر اینجا رو ترک کنه و زودتر به خونش بره، ولی اگه فکر میکنین این یه چیزیه که شما نیاز دارین براتون دعا بشه، تشریف بیارین بعد از خوندن این سرود پرستشی جلو که به همراه شهلا خانم و چند نفر دیگه با هم دیگه دعا کنیم برای این مسئله. So we're going to sing together and then come for prayer after we sing. پس الان آخرین سرود پرستشی رو میخونیم. وقتی که تموم شد اگه خواستین تشریف بیاریم برای دعا. Let's stand. لطفاً بلند شیم بایستیم. Lord God, we thank you for this wonderful teaching of Paul, that we can stand firm in all these different ways. As we sing now, we just want to bless you, and we pray that people will have the courage to come and seek Christ and make sure their names are in that book. In the name of Jesus, amen. آمین. خدایا تو رو شکرت میکنیم برای این قسمتی از کتاب که امروز با هم دیگه مطالعه کردیم. از تو میخوایم به ما کمک کنی و قدرت بدی که در تو استوار باشیم. الان با این سرود پرستشی که میخونیم میخوایم که تو رو جلال بدیم و خداوند ازت میخوام که به دلهای هر کسی که نیاز داره براش